توی این سوال یه لوله داریم و این لوله توسط یک کابلی بسته شده. صورت سوال میگه اگر قطر خارجی لوله 100 میلیمتر باشه و ضخامتش 8 میلیمتر، با در نظر گرفتن که 40 کیلونیوتن نیرو توی کابل هست به صورت کششی، المان H رو استخراج کنید و تنش‌های برشی و عمودی رو روش قرار بدید. خب توی این نقطه ما یک نیروی 40 کیلونیوتنی داریم. این نیروی 40 کیلونیوتنی قطعاً بایستی تجزیه بشه به مؤلفه های افقی و عمودی و میدونیم که زاویه بین 40 و مؤلفه افقی هم 60 هست. پس این نیروی 40 یک مؤلفه عمودی داره و یک مؤلفه افقی. مؤلفه افقیش میشه 40 کوسینوس 60 درجه که مقدارش میشه 20 کیلونیوتن و مؤلفه عمودیش میشه 40 سینوس 60 درجه که مقدارش میشه 34 / 64 کیلونیوتن. خب الان دیگه نیروی 40 رو نداریم و فقط دوتا نیروی افقی و عمودی رو داریم. خب بایستی برای استخراج المان H قطعه رو از این سطح مقطع پایین ببریمش. پس این قطعه رو فرض میکنیم که بریدیم از سطح مقطع H و این پایین هم گیردار هست. محور مختصات برای این قطعه بکشم، محور X و Y و Z رو براش مشخص بکنیم، X و Y و Z. خب المان H هم اینجا قرار داره، این هم المان H، محور X، محور Y و محور Z. خب حالا هر دوتا نیروی که به دست آوردیم رو روی مرکز سطح بریده شده قرارش میدیم. خب دقت داشته باشید فقط که اینجا ما یک لوله داریم. خب نیروها رو منتقل میکنم به مرکز سطح. نیروی 20 رو اگر بخوام منتقل کنم، نیروی 20 در راستای خودش حرکت میکنه میاد جلو و بعد منتقل میشه به پایین. پس یک گشتاوری خواهد داشت که مقدارش میشه 20 ضرب در 225. پس یک نیروی 20 داریم به این شکل، اسمشو بگذاریم نیروی P1. نیروی P1 داریم مقدارش هم هست 20 و همینطور یک گشتاور M1 رو ایجاد میکنه این نیروی 20 که رو به این سمت هست دیگه، خلاف جهت Z به این شکل M1. مقدار M1 میشه نیروی 20 ضرب در فاصلش که 225 هست ضرب در 225 که این مقدار میشه 4500 نیوتن متر. خب این مقدار M1 و P1. حالا اگر P2 رو بخوایم بیاریم، P2 رو هم میتونیم مقدار 34 اسم رو بذاریم P2، میتونیم اول منتقلش کنیم به وسط لوله و بعد بیاریمش پایین. پس من یک نیروی P2 اینجا خواهم داشت، اسمش رو بگذاریم P2. مقدار P2 برابر با 34/64 است و P2 هم یک گشتاوری خواهد داشت به مقدار این نیرو ضرب در بازو، فاصلش که 70 میلیمتر هست، جهتش هم مطابق جهت M1 هست، یعنی مثل M1 یک گشتاور M2 خواهیم داشت. مقدار M2 میشه گشتاور برابر با 34/64 ضرب در فاصله که 70 میلیمتر هست تا مرکز لوله. خب مقدار M2 میشه 2424 این هم مقدار M2. پس 4 تا عامل روی این سطح مقطع داره اثر میکنه الان، P1 P2 M1 و M2. یکی یکی این عوامل رو بررسی میکنیم. قبل از اینکه عوامل رو بررسی کنیم میبینیم که مقدار M1 و M2 برای المان H روی تار خنثای این گشتاور قرار داره. پس M1 و M2 هیچ تأثیری روی المان H نمیگذاره، پس لزومی نداره راجع به M1 و M2 بحث بکنیم. پس فقط P1 و P2 هست که روی این المان H تأثیر میذاره. خب میرم سراغ تأثیر P1. اگر تأثیر P1 رو بخوام ببینیم، P1 باعث میشه که این سطح مقطع بریده بشه. در اصل مسئله بارگذاری ارضیه، یعنی ما یک لوله داریم که P1 به این شکل اینجوری داره بهش وارد میشه
P1 و المان H هم لبش این پایین هست. خب برای لوله بایستی بیایم و بارگذاری ارزی رو در نظر بگیریم و از رابطه تاو مساویه با VQ به IT استفاده بکنیم. خب پس من برای لوله اول برم Q رو پیدا بکنم. برای یک نیم دایره من اگر بخوام Q رو پیدا بکنم، Q برای نیم دایره میشه A ضرب در Y بار، A ضرب در Y بار. خب A چقدر هست برای نیم دایره؟ برای نیم دایره کل می نویسم و نیم دایره کوچکتر رو در از شعاع داخل رو ازش کم می کنم. خب مساحت میشه چی؟ میشه میشه P R2 P R out به توان 2 دوم مساحت نیم دایره بزرگ. این میشه A ضرب در Y بار. Y بار هم میدونیم که میشه 4 تا R تقسیم بر 3P. این برای نیم دایره بزرگ. برای نیم دایره کوچیک هم به همین ترتیب P R I به توان 2 دوم نصف مساحت دایره ضرب در 4 تا R I تقسیم بر 3P. خب میتونیم حالا این عبارت رو ساده بکنیم. این 4 با این 2 ساده میشه 2. این P ها هم ساده میشه. برای این طرف هم به همین شکل. پس Q مقدارش خواهد بود برای یک نیم دایره میشه 2/3 R out به توان 3. این R out ها تو هم ضرب میشه. R out به توان 3 منهای R I به توان 3. خب یه مرتبه برای این لوله مقدار Q رو حساب کنم. 2/3 R out. R out چقدر هست؟ 50 میلیمتر. ضمناً ضخامت رو هم داریم 8 میلیمتر. پس شعاع داخل میشه 42 میلیمتر. شعاع خارج 20، شعاع خارج 50 و شعاع داخل 42. پس 2/3 50 به توان 3 2/3 50 به توان 3 منهای 42 به توان 3 ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 3. مقدار Q میشه 3/394 میشه 33/94 33/94 ضرب در 10 به توان منهای 6 بر حسب متر به توان 3. خب حالا میتونم برم از رابطه تماسه با VQ به IT برای المان H مقدار تنش برشی رو پیدا کنم. پس المان H به خاطر نیروی P1 تحت برش قرار میگیره. المان H تحت برش قرار میگیره و مقدار برش از رابطه تاو برابر با VQ به IT به دست میاد. خب مقدار V نیروی P1 رو داشتیم چقدر؟ داریم 20 کیلو نیوتن. 20 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در Q رو پیدا کردیم 33/94 33/94 10 به توان منهای 6 تقسیم بر آی. مومانت اینرسی میشه 1/4 چهارش میاد توی صورت 1/4 P R out به توان 4 منهای R I به توان 4 ضرب در 10 به توان منهای 12 برای که تبدیل به متر بشه. ضرب در T. ضخامت لوله رو داشتیم 8 میلیمتر. 2 تا دونه T بایستی بهش اضافه بکنیم. پس ضرب در 16 10 به توان منهای 3 مقدار تنش برشی به دست میاد 17/22 مگاپاسکال. این تأثیر نیروی P1. حالا بریم سراغ تأثیر نیروی P2. برای نیروی P2 نیروی P2 نیروی فشاری هست و المان H رو فشار میده. پس المان H به خاطر نیروی P2 تحت تنش فشاری قرار میگیره به مقدار سیگما برابر با P به A. مقدار نیروی P2 رو داریم 34/64 کیلو نیوتن تقسیم بر مساحت لوله میشه چی؟ میشه P R2 P ضرب در شعاع خارج به توان 2 منهای شعاع داخل به توان 2 ضرب در 10 به توان منهای 6 هم میذاریم برای اینکه تبدیل بشه به متر مربع. خب مقدار تنش عمودی هم میشه 15 مگاپاسکال. پس در مجموع این المان H در مجموع تحت تنش فشاری قرار داره به مقدار 15 مگاپاسکال و تحت تنش برشی قرار داره
به مقدار 17-22 مگاپاسکال المان H رو استخراج کردیم از این لوله.